ببین صورت اونو ببین. این صورت یه شخص فاتح و پیروزه. خنده هاش خیلی شیطانیه، نمیبینی؟ قبلا که اینجوری نمیخندید. من نمیتونم ببینم برای سمین اتفاق بدی بیفته. نمیتونم ببینم اون غمگین باشه. آره دیگه، من میدونم. واسه همین این راه حل رو بهت میگم. با خرم ملاقات کن. اگه که دوست داشته باشی منم میتونم باهات بیام. ما دوتا از این واقعیت با خبریم، نه؟ پس راه حل رو هم ما دوتا باید پیدا کنیم، نه؟ نه